مطمئنم این مدار رو هیچ جا ندیدید. یک عملکرد پیچیده داره اما بسیار ساده است. میخوایم یه مداری رو طراحی کنیم با این شرایط که بتونه 2 پمپ رو به صورت نوبتی روشن و خاموش بکنه بدون هیچ گونه مدار PLC یا تایمری، فقط با استفاده از رله. اگه یه دونه از پمپ‌ها از کار افتاد، اون یکی پمپ جایگزینش بشه و اگر مصرف خیلی بالا رفت، هر 2 پمپ با هم روشن بشه. قضیه چه قراره؟ یه مخزن آب داریم که 2 هم پمپ آب دارن از 2 چاه آب به صورت مستقل آب رو میگیرن و وارد این مخزن آب میکنن. ببینید 2 پمپ هستن که هر کدوم به چاه‌های آب مجزا متصل شدن. یه فلوتر برقی هم داره سطح مخزن ما رو کنترل میکنه و باعث میشه که این 2 پمپ روشن و خاموش بشن. اما به چه صورت؟ به صورت نوبتی. دفعه اول پمپ 1 روشن بشه، دفعه دوم پمپ 2 و همینطور به صورت متوالی این کار ادامه پیدا بکنه و به هیچ وجه این برنامه کاری به هم نریزه. هر بار که فلوتر عمل میکنه 1 پمپ روشن میشه، دیگری خاموشه و دفعه بعد که این فلوتر عمل میکنه پمپ شماره 2 عمل میکنه و پمپ شماره 1 خاموش میشه. قبلا برای این حالت یه مدار طراحی کردم و توی ویدیوی قبلی براتون گذاشتم، اما میخوام 2 شرط دیگه هم به این مدار اضافه بکنم و اون اینه که اگر یکی از پمپ ها از کار افتاد و نوبت کارش شد و نتونست آبو از چاه به داخل مخزن بریزه، پمپ دیگه جایگزین این پمپ بشه. و همچنین اگر مصرف این مخزن آب زیاد شد به صورتی که یه دونه از این پمپ ها که نوبت کارش شد نتونست این مخزن رو پر بکنه، پمپ بعدی هم به کمکش بیاد. برای دستیابی به این مدار باید یک فلوتر دیگه هم پایین تر از سطح فلوتر اصلیمون تو این مخزن قرار بدیم. اون فلوتر اصلی رو که سطح بالاتر قرار گرفته میذارم فلوتر 1 و فلوتر کمکی رو میذارم فلوتر 2. این مدار من تو ویدیوی قبلی براتون طراحی کردم، عملکردش رو دیدید. این مداریه که میاد اون اولین خواسته ما رو برای ما انجام میده. اولین خواسته چی بود؟ این که پمپ ها به صورت نوبتی کار بکنن و هر دفعه که فلوتر عمل کرد یکی از پمپ ها فعال بشه، اون یکی خاموش باشه و دفعه بعد پمپ دوم کار بکنه. هیچ گونه PLC یا تایمری تو این مدار نیست. همه فعالیت ها داره توسط رله و فلوتر کنترل میشه. خب یه توضیح سریع بدم تا این مدار رو یادآوری کنم براتون. این مدار 3 رله داره، رله 1 2 و 3 و 2 هم کنتاکتور داره که این کنتاکتورها دارن مدار قدرت پمپ های ما رو تأمین میکنن، پمپ 1 و پمپ 2. حالا یه شبیه سازی انجام بدیم تا من همین مدار رو برای شما با یک قطعه کوچیک تغییراتی براش به وجود بیارم که بتونه اون 2 خواسته دیگه ما رو هم کنترل بکنه. من شبیه سازی رو شروع میکنم، فیوز رو وصل میکنم، فلوتر شماره 1 عمل میکنه. ببینید دوستان، اول کنتاکتور پمپ شماره 1 عمل میکنه، من فیوز پمپ ها رو هم وصل میکنم. حالا فلوتر میاد بالا و دوباره عمل میکنه، سطح آب که مصرف بشه میره پایین. ببینید این بار پمپ شماره 2 عمل کرد، دوباره قطع میشه و این بار پمپ 1 فعال میشه، قطع میشه، دوباره پمپ شماره 2 ما روشن میشه. هر دفعه که این انجام بشه این سیکل تکرار میشه و هر کدوم از پمپ ها به نوبت خاموش و روشن میشن بدون اینکه تایمری وجود داشته باشه.
خب حالا من اومدم و یک مقدار تغییرات توی این مدارمون به وجود آوردم. یک المانی به این مدار اضافه کردم که بتونه خواسته های دیگه من رو انجام بده. چی شد؟ اگر یک پمپ کار افتاد پمپ دیگه جایگزینش بشه، اگر مصرف بالا رفت هر دوتا پمپ با هم روشن بشه. چیکار کردم؟ خیلی ساده اومدم و از اون تیغه فلوتر دوم استفاده کردم، در این نقطه مدار قرارش دادم و یک رله هم در این نقطه مدار قرار دادم و از این رله 4 تا تیغه 3 تا تیغه باز گرفتم و استفاده کردم. یک تیغه رو در اینجا قرار دادم و جریان خروجیش رو وصل کردم به یک چراغ هشدار. این چراغ هشدار قراره به ما اطلاع بده که یکی از پمپ ها کار افتاد و 2 تا تیغه باز دیگه از اون رله رو در این نقطه و این نقطه قرار دادم و سیمکشیاش هم انجام دادم. شما میتونید بعداً از روی همین ویدیو سیمکشی ها رو یک جا بکشید و نقشش رو داشته باشید. خب بریم تا من این مدار رو برای شما شبیه سازی بکنم. بالا سمت چپ دکمه پلی رو میزنم. شبیه سازی رو شروع بکنیم. فیوز F1 که فیوز مدار فرمان است وصل میکنم. فیوزهای الکتروموتورها همون پمپ ها رو هم وصل میکنم. الان فرض میگیریم شرایط در عادی هستش و پمپ هامون سالم هست. سطح آب میاد به سمت پایین مصرف میشه. فلوتر شماره 1 عمل میکنه. ببینید پمپ شماره 1 فعال شد. دوباره آب میاد بالا قطع میشه، میاد پایین مصرف میشه. حالا پمپ شماره 2 فعال میشه. آب میاد به سمت بالا، اما الان یه اتفاق میفته. پمپ شماره 1 ما خراب میشه و فیوزش باز میشه. فلوتر عمل میکنه دوباره، اما پمپ شماره 1 ما خاموش شده و دچار مشکل شده و از مدار خارج شده. ببینید کنتاکتورش فعاله اما خود پمپ فیوز اصلیش سوخته و نمیتونه کار کنه. تو این شرایط چه اتفاقی میفته؟ سطح آب میاد پایین تا میرسه به فلوتر شماره 2. فلوتر شماره 2 عمل میکنه. همین که این فلوتر عمل میکنه ببینید چراغ هشدار روشن میشه. شما میتونید جای این چراغ هشدار آژیر قرار بدید و اپراتور متوجه بروز یک مشکلی میشه. و در عین حال ببینید چه اتفاقی افتاد. پمپ شماره 2 هم روشن شد، در صورتی که نوبت روشن شدن پمپ شماره 2 نبودش، اما اینجا پمپ شماره 2 روشن شد. چرا؟ چون من 2 تا مدار بایپس از این رله ها در مدار قرار داده بودم. ببینید این 2 تا مداری که مربوط به رله های K4 هستش اینجا یک مدار بایپس به وجود میارن و کل مدار فرمان رو دور میزنن. این یک مثال مهمی بود از روش کارکرد مدار بایپس. شما میتونید با این روش خیلی کارا انجام بدید. این حالا یک کار خیلی کوچیکی بود که من با استفاده از روش بایپس انجام دادم و اینجا شما اهمیت این روش رو دیدید. خب اینجا چه اتفاقی میافته؟ پمپ شماره 2 فعال میشه، آب میاره بالا و فلوتر 2 قطع میشه و وقتی که دوباره سطحش بره پایین دوباره عمل میکنه و پمپ شماره 2 فعال میشه و اجازه نمیده مخزن خاموش بشه و در عین حال آژیر ما فعال شده، چراغ هشدار فعال شده. اپراتور میاد و بالاخره مشکل رو حل میکنه. حالا ما شرایط دیگه رو در نظر میگیریم. فرض میکنیم که اصلا مشکلی به وجود نیومده. بذارید من مدار رو دوباره برگردونم سر حالت اولش. پمپ 1 فیوزش رو وصل میکنم. دوباره شبیه سازی رو شروع میکنم. سطح آب میاد پایین، فلوتر شماره 1 عمل میکنه. ببینید
الان پمپ شماره 2 من روشن شده. خب پمپ شماره 2 روشن شده، اما مصرف آب به قدری زیاده که نمیتونه مخزن پر بکنه و همینطور سطح آب داره پایین میاد تا میرسه به فلوتر شماره 2. فلوتر شماره 2 هم عمل میکنه. همین که این اتفاق بیفته ببینید پمپ شماره 1 هم فعال میشه و میاد به کمک پمپ شماره 2. ببینید من اینجا 2 تا خواسته دیگه به این مدار اضافه کردم، فقط با استفاده از یک رله و یک فلوتر تونستم این مدار به این پیچیدگی با این شرایط پیچیده رو طراحی و ترسیم بکنم. شما هم قطعا میتونید این کار انجام بدید، فقط کافیه که ویدیوهای آموزشی من رو کامل از ابتدا ببینید و ویدیوهای بعدی من رو هم تعقیب بکنید. اگر تا به حال دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو نزدید و عضو این کانال نشدید، حتما عضو بشید. دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.